بفهمی که این یک دولت آدمی ای که این نوروز به اون نوروز آدم میرسونه. نوروز یک چیزیه که تمام حسیات بدن آدم بیدار میشود، خرسند میشود. برای همون بگذار که همه آدمی تاجیکستان هم بیرون همه آدم ها را پروردگار برای کار تن سیاد دلش وقت خوش عمر دراز عمر با برکت بده، فیض برکت در تاجیکستان ما، در جمهوری ما، در راهبر دولت ما فیض برکت بریزانه. پروردگار کریم چی مراد مقصد و آرزویی که در یکون گوشه و دلی کنج دلی تمام آدمی روی دنیا باشند، پروردگار همه را به مراد مقصد ها برسانه. از آن جمله ما و شما را الحمدلله الله. سلامت باشید. در نوروز و کجاها نصیب باشه سفرهای هنری دارین شما الحال؟ سفرهای هنری بله. اوی انشاءالله به هم ریخته ایامی کلاب سر میکنیم. ما هم خیلی حس میکنیم که 100 گلیمول یک گلم نشکوف کرد. من نیت دارم که به هم ریخته اول خدا این راهی ما را رای میری ما را اعلام میکنه و تمام گوشه و کنار دنیا ما انشاءالله امید داریم که به تمام جا سفر کنیم.